این دوا یک شنبه بوده ها؟ مال هر روزه؟ از یک شنبه تو رو بخوری؟ نه چرا خب همیشه که ماها پیشتون هستیم بابا صبح ظهر از شب میایم خدمتتون یه غذایی باشه خیلی اذیتمون بالا نکنه بگم بهتون چیه یا نگم؟ حلیم بادمجون شنیدم حلیم بادمجون و نعنا جعفری گوجه خودش چه ساعت قشنگی آقا دستتونه؟ آه؟ خب میدونم بر همه خاطر میگم قشنگی خیلی ساعت میگه بود خیلی بدتر که بود پریشان گفتم خوب شد اون اومد که لااقل قشنگی این که من دادم معلوم بشه عکسش رو منتشر کن معلومه سندی بابا زیرش بنویس سندی؟ زیرش بنویس این ساعت رو از کجا؟ اول از خریدران میدیم خدا میدونه برای شما عکس به پشبند را رفت پشبند داده عکس بوده اون عکس با چه میکنید این خدا حافظ سومش آماده کردن حکیمی آمد اون کوچکتر زیادی بگیرتن مطابق بعضی از نحوها نه متواضیت داشتیم از چه کردیم چیزی نبوده به زبانی بیارم خدا دارم با دل اینها را داره آشکار میکنم یعنی زبان حالش نمیده که خیال نکنید ها رو ما به شما میدیم از شما یه توقع متشکرم هم داریم جز رضای خدا محرکی برای ما میام من خدمتتون در باز میکنم براتون وقتی که انسان به اون مرحله اما شاکرت میرسه چی میشود؟ من میخواستم صبح بیام پیشتون یه خورده درس بپرسم چه کنم بیای پیش من درس بپرسیم حالا میپرسم احمد کجاست؟ احمد نمیدونم مهمون خدا عالمه با شبم مهمون نه دیگه عصری میاد برای غروب مهمونه غروب و مهمونای شامشو چرا دستاتون اینطوری میکنه راندی میسه خب نمیبینم جلو خب چشم یه چشم رو باز کن اگه دوتاشو ببندم وقت هیچی نمیبینم نه اینا با هر دو رو باز کن خب نمیبینم وقت اینو نمیبینم نوشته هر ممکنی صفت عدم که الان نیستش یعنی هر ممکنی که الان وجود نداره ممکنی که الان تحقق نداره این عدم نسبت به ذاتش صفت ذاتیه بعد وجود عارضش میشه پس وجود عرض میشه پس عدم مقدم میشه عدم صفت ذاتی اصلا عدم نداره من همینو اشکال دارم دیگه من میگم اگر که باشه که انقلاب ماهیت لازم میاد اگه عدم ذاتیش باشه نه اصلا عدم خودش چیزی نیست خود ماهیت هم چیزی نیست که صفت داشته باشه بس چی؟ آخه از یه جهت دیگه هم میگه اصلا عدم و وجود نسبت به ذات هیچ کدوم اولویت نداره و از یه طرف دیگه هم اینطوری میگه چطوری این دوتا رو با هم جمعش کنیم؟ مساویش نیست خب از اون طرف که میگه عدم صفت ذاتیه اولویت پیدا میکنه صفت خب بیخوری کی میگه خواجه نصیر میگه علامه حلی میگه یا مترجم اشتباه ترجمه کرده صفت ذاتی اصلا معنی نداره صفت اصلا معنی نداره
چون چیزی نیست که هیچی باشه. خب وقت میگه که ماهیت من حیث لیس بالله. خب وقت این جمله معنیش اینه که نظر به ذاتش بکنی علی استواست نسبت به وجود آدم؟ نه علی استواست، نه اون نه این نه اون الماء. من اینجا خواهیم بایستم، نه باید هستم تو اتاقتون؟ من تو اتاقتون باید هستم. برم سراغ کارم. خب برین شما هر کار داریم برین هر کار داریم، من به شما کار ندارم. اصلا اینم خراب شاید باشه. اصلا احتمال اینکه این خراب باشه خیلی هست. منم که بلد نیستم. الان از آن زور میشه. الان چی میشه؟ رادیو میشه. نه خاموش نکنم، من خودم اینجا بایستدم. من تو اتاقم که اسراف نیست. برنامه‌ای که ملاحظه می‌فرمایید تصاویر پخش نشده است از زندگی حضرت امام خمینی رحمت الله علیه.